سلام دوستان، به کانال گیلبانو خوش اومدین. امروز یکی از روش‌های کتلت رو براتون گذاشتم. امیدوارم که درستش بکنین و از خوردنش لذت ببرین. مواد لازم رو براتون نوشتم. ابتدا سیب زمینی و پیازها رو رنده ریز میکنیم. اگه دوست داشتین یک حب سیر هم میتونین رنده کنین. آب اضافهش رو میگیریم و داخل ظرفی میریزیم و تمام مواد رو بهش اضافه میکنیم. خوب ورزش میدیم. حدود نیم الی 1 ساعت داخل یخچال استراحت میدیم. توی این زمان 3 عدد سیب زمینی متوسط رو پوست میگیریم و خرد میکنیم. سپس آب کشی میکنیم. مایتابه رو میذاریم که گرم بشه و بهش روغن اضافه میکنیم و سیب زمینی ها رو داخلش سرخ میکنیم. نمک و زردچوبه بهش اضافه میکنیم. خوب سرخ که شد از روغن خارجش میکنیم. و داخل همون روغن کتلت ها رو سرخ میکنیم. کف دست ورز میدیم. شکل توپ که شد داخل روغن قرارش میدیم. ممنون که لایک میکنین، کامنت میذارین و عضو کانالمون شدین. 10 دقیقه زمان بدین که یک طرفش کامل سرخ بشه. سپس برمیگردونیم طرف دیگرش رو سرخ میکنیم. حرارت متوسط باشه. 7 الی 8 دقیقه دیگه زمان بدین که طرف دیگرش هم کامل سرخ بشه. سپس از روغن خارجش میکنیم. به چند روش کتلت رو درست میکنن. روش‌های دیگر رو من در ویدیوهای بعدی براتون میذارم. داخل همین روغن سس گوجه رو آماده میکنیم. 1 قاشق غذاخوری رب گوجه، 1 قاشق غذاخوری لیمو ترش و نمک و فلفل و زردچوبه. حدود 3 الی 5 دقیقه تفت میدیم تا خوش رنگ تر بشه. سپس 1 لیوان آب بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم و درش رو میذاریم. 10 دقیقه بعد حرارت رو خاموش میکنیم. هم با نون و هم در کنار برنج یک وعده غذایی کامل و سالم هستش. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. امیدوارم امتحانش کنین و برای دوستانتون هم بفرستین. نوش جانتون.